بسم الله الرحمن الرحیم و الحمد لله رب العالمین و الصلاة والسلام علی سیدنا و نبینا ابی القاسم المصطفى محمد و علی آله الاطیبین الاطهرین المنتجبین الهداة المهدیین سیما بقیة الله فی الارضین. خیلی خوش آمدید عزیزان من، برادران، خواهران. جلسه بسیار برای من لذت بخش و شیرینی است این جلسه، هم دیدار شماها، هم این مطالبی که دوستان اینجا بیان کردند که بسیاری از این فرمایشات آقایون حرفهای دل ماست و میبینم هم با تعبیرات خوب، جمله بندی های خوب، تعبیرات پخته و حاکی از عمق فکری از زبان جوانان حوزه اینها بیرون میاد. واقعا انسان لذت میبره و خدا رو شکر میکنم. یکی از آقایون اشاره کردن به جوانی من، دوره جوانی من. عرض میکنم اینایی که شما گفتید و این حرفایی که شما زدید سطحش از سطح اونی که ما در جوانی فکر میکردیم خیلی بالاتره. واقعا اینجوریست، اینو بدون مبالغه عرض میکنم. خب ما در دوره جوانی چرا یه فکرایی به ذهنمون میرسید، حرفایی میزدیم، اما الان شما سطح کارتون، سطح فکرتون، سطح فرهنگ بیانیتون خیلی بالاتره از اونی که ما دوره جوانی بودیم. این معناش چیه؟ معناش پیشرفت، این معناش حرکت. این حرکت چیز بسیار مبارک است. البته حرکت باید در اون جوش، در اون زا متکی به اصالت ها باشه. یه شعر خیلی قشنگی یکی از آقایون خوندن، نشنفته بودم من این بیت رو، یادداشت کردم. آب طلب نکرده همیشه مراد نیست، گاهی بهانه است که قربانیت کنن. این آب طلب نکرده آبم نیست، آب گلالوده، اینی که میارن از بیرون به ما میدن. باید از درون بجوشیم، باید مثل چشمه بجوشیم و حرکت کنیم و آبیاری کنیم. بنابراین خیلی برای من جلسه خیلی خوبی است. یه اشاره‌ای بکنم به مطالبی که آقایون فرمودن. جناب آقای اعرافی اشاره کردن به برنامه‌ای که در دست تهیه دارن یا تهیه شده و ناس اجرا کنن. برنامه‌ای با این اصولی که ایشون ذکر کردن بسیار جالبه و بسیاری از این خواسته‌هایی رو که گفته شد پوشش میده. و چون آقای اعرافی این رو بیان میکنن، بنده کاملا امیدوار هستم که این تحقق پیدا کنه، چون ایشون به حمدالله ظرفیت بسیار مغتنمی هستن خودشون و امیدواری زیادی من دارم که انشالله این کارها انجام بگیره. البته باید حرکت کرد، باید اقدام کرد، باید همکاری کرد، همت کرد. سعی کنن که برنامه عمل بشه. تحصیل برنامه و تهیه برنامه نیمی از کاره، نیم مهمی هم هست، لکن تحقق برنامه خب یه مسئله بعدی است. یک نکته یکی از آقایون گفتن که
ایده پردازی های مربوط به حوزه به کمک خود طلاب انجام بگیره و پیشنهاد کردن یه تشکیل مرکز نوآوری به وجود بیاد. خوبه، بنده تایید میکنم، فکر خوبی است. البته امکان سنجی و جزئیاتش رو باید آقایون بزرگان حوزه بررسی کنن، اما اینی که ما یه مرکزی داشته باشیم که بتوانه ظرفیت‌های موجود طلاب جوان رو و امکان خلاقیت‌های اونها رو بررسی کنه و جمع‌آوری کنه، بانک اطلاعات داشته باشه و در هنگامه نیاز از اونها استفاده کنه، این فکر خیلی خوبیه. اگر بشه خیلی خوبه. یکی از آقایون مربوط به تخصصگرایی چند نفر از آقایون، به خصوص که 2 نفر آقایون به تفصیل راجع به تخصصگرایی بحث کردن. این کار شروع شده در قم خوشبختانه. فقه های تخصصی، حالا در مورد فقه البته حرف خیلی زیاده، فقه خیلی اهمیت داره. یه عده‌ای خیال میکنن فقه چون اسمش فروع دین است یعنی کارهای فرعی. نه خیر، فقه استخوان‌بندی و در واقع ستون فقرات زندگی اجتماعی است. فقه اینه، متکفل این. حالا اگر ما به خیلی از بخشاش توجه نمی کنیم نقص از ماست، ولی فقه یعنی اداره زندگی، یعنی تبیین نظام زندگی اجتماعی و سیاسی. بالاخره اینی که ما در این زمینه تخصص گرایی کنیم و تخصصها رو هرچی ریزتر کنیم، البته این فکر خیلی خوبی است، داره هم میشه، منتها غفلت نشه از برخی از عیوب تخصص. سالهاست عده‌ای از متفکرین در دنیا به این نتیجه رسیدن که تخصصی شدن در کنار منافعی که داره مضاری هم داره. این رشته‌های بین رشته‌ای، برخی از علوم بین رشته‌ای و اینا، برای این است که این نقص‌ها رو جبران کن. شما هم اگر چنانچه دنبال تخصص میرید باید به این نکته توجه کنید که تخصص خوبه، اما در کنارش ممکنه عیوبی هم داشته باشه که باید بهش برسید. اشاره شده به یک تشکیلی قرارگاه برای شناسایی. خب قرارگاه نمیخواد تشکیل بدیم، قرارگاه همین حوزه قرارگاهه، همین مجمع مدیریت و حوزه، مجموعه مدیریت و حوزه، این خودش قرارگاه همینه دیگه. هی تشکیلات درست کردن در کنار هم، اینا خیلی طبق تجربه ما خیلی کارآمد نیست. یک مطلب دیگری که به نظرم مهم هست، سوال یکی از این خانم‌های فاضل بود که جایگاه اجتماعی طلاب خواهر کجاست؟ بله، واقعا سوال به جایی. البته به طور اجمال میدونیم این خانم‌های طلبه وقتی درس طلبی میخونن، این همه فاضل زن ما داریم، این حضور اینها در بین خانواده ها، در اجتماعات زنان خیلی مغتنمه. واقعا ما یه روز یه بانوی اصفهانی بود، ملایی بود، ملای خوبی بود در علوم عقلی و اینها، بیشتر ایشون تخصص داشتن در اصفهان. خانم محترمی بود. مرحوم آقای طباطبایی دیدن ایشون رفته بودن، با ایشون ملاقات کرده بودن، مباحثه کرده بودن و اینا. خب افتخار میکردیم که یک بانوی فاضله عالمه‌ای داریم. حالا چند 10,000 طلبه فاضل که توشون تعداد زیادی فضلای برجسته هستن، چه در زمینه علوم عقلی، چه در زمینه فقه و بقیه دانش‌های رایج و حوزه. خیلی چیز مهمی است جایگاه اینا معلوم بشه. و این آخر هم یکی دیگه از خانم‌ها پیشنهادهایی داشتن در همین زمینه
که اونا هم مهمه که ظرفیت هایی که در طلاب خواهر هست اینا به رسمیت شناخته بشه، در مراکز گوناگون فرهنگی و فکری و اینا، در کمیسیون ها و کمیته ها شوراها از اینا استفاده بشه و در مراکز رسمی. این به نظر من جزو کارهای مهمی است که در حوزه باید انجام بگیره. ما هم اگر از لحاظ اجرایی کمکی لازم باشه بکنیم حرفی نداریم. من خودم این کار ما نیست، کار حوزه است. منتها ما میتونیم از لحاظ اجرایی سفارش کنیم، کمک کنیم که میکنیم اگر مطلبی برسه. یکی دیگه از مطالبی که آقایون گفتند، بله، فاصله بین ادراک حوزویان. نه الحمدلله مظهر ادراک حوزویان همین شما هستید، همین شما. حوزه مشهد، حوزه اصفهان، حوزه تهران، بعد مرکز هم حوزه قم. سطح ادراکی حوزه همینایی است که شما دارید بیان میکنید. بله البته همه جا اختلاف نظرهایی وجود داره، اختلاف سطوحی وجود داره، اون به جای خود علاج خودش رو داره، لکن خوبه، به نظر من خیلی خوبه. به هر حال حالا دوستان مطالب خوبی رو بیان کردن. من خواهش میکنم این نوشته هایی که آقایون دارن همه رو به ما بدن، یعنی چون دیدم همه از رو نوشته میخونن، این کار خوبی هم هست. همین نوشته هایی که آقایون نوشتن اینا رو به ما بدن، آقایون حوزه هم روی اینها فکر کنن، کار کنن و ما هم مطلع باشیم، در جریان باشیم که این کارها چیه. مطلبی که بنده میخوام عرض بکنم، یادداشت کردم که بگم. یک نکته اول این است که عزیزان بدونید امروز وظیفه حوزه های علمیه از گذشته سنگین تره. علت هم این است که امروز نیاز و قبول بیشتر از گذشته است. هم نیاز بیشتره، هم قبول بیشتره. امروز اقبال به مفاهیم برجسته و عالی دینی در بین جوانان، نه فقط جوانان ما، جوانان دنیای اسلام، بلکه جوانان خارج از دنیای اسلام وجود داره. حالا در مبالغه نمیخوایم بکنیم، در بعض از جاها واقعاً اقبال فراوانه در کشورهای اسلامی، در بعضی جاها کمتر هست لکن وجود داره. در غیر کشورهای اسلامی هم همینجور. حالا ما یه نامه‌ای نوشتیم مثلا به جوانان کشورهای غربی، خب اقبال شد، یعنی بازخوردش دیده شد در یه مواردی. نمیخوام بگم بعضیا مبالغه کردن که آره این پخش شد چنان شد، نه اونجوری نبود، اما توجه شد بهش، پاسخ داده شد به ما، پیغام دادن، نامه دادن، نوشته دادن. این نشون دهنده این است که این حرفا مستمع داره، طالب داره. لذا نیاز به حوزه، به مفاهیم عالی حوزه امروز زیاده، قبول هم زیاده. سابق شاید اون کسانی که در مثلا 100 سال پیش زندگی می‌کردن ایمانهای قرصی در بین مردم متدین وجود داشت، لکن جلوه عملی نداشت. شما ملاحظه کنید تو همین تهران شیخ فضلالله نوری با اون عظمت را، ملای با اون بزرگی را اینجا وسط تهران به دار کشیدن. اون کسی هم که او دار کشید یه ارمنی بود، یه افسر ارمنی ایرانی، یعنی غیر مسلمان. عده‌ای هم گوشه کنار یه اشکی ریختن اما هیچ حرکتی انجام نگرفت، با اینکه اون وقت رضاخانی هم سر کار نبود که بگیم حالا مثلا حکومت دیکتاتوری و اونچنانی بود، یعنی تحرک وجود نداشت.
حالا اینو مقایسه کنید با این شهید طلبه همدانی ما. طلبه همدانی طلبه به شهادت رسید تو خیابون با مظلومیت. شما دیدید همدان چه غوغایی شد برای تشییع او، چه انعکاسی در دنیا یا در ایران، حالا دنیا نمیدونم، پیدا کرد. همه احساس همدردی کردن، همه احساس علاقه کردن. اگر اون جنازه مطهر در تهران یا در مشهد یا در اصفهان یا در تبریز تشییع میشد، همینجور اجتماع عظیمی به وجود میاد. مردم امروز اینجوریه. حالا یه عده‌ای تبلیغ میکنن آقا مردم از دین فاصله گرفتن. نه خیر، به هیچ وجه اینجوری نیست. ما اون زمان هم دیدیم، اون زمان هم طلبه بودیم. بعضی آقایون تبلیغ میکنن بله روحانیت بعد از تشکیل جمهوری اسلامی روحانیت سقوط کرد. ابدا، این حرفا چیه؟ روحانی رو توی کوچه خیابون مسخره میکردن. بنده توی ایستگاه راه آهن مشهد به طور علنی صریح، اون وقت بنده یه طلبه‌ای بودم، مدرس رسائل و مکاسب بودم در حوزه مشهد، چند تا جوون رد می شدن، بنا کردن اهانت کردن به ما، مسخره کردن، هر خندیدن. چیکار میتونستیم بکنیم؟ با خودم گفتم این ممکنه سواد خوندن و نوشتن درست هم نداشته باشه. من مدرس حوزه‌ام، این وضعیت نظم اجتماعی اون روز. امروز با این همه حمله‌ای که علیه روحانیت داره میشه توی دستگاه‌های تبلیغاتی و فلان، ببینید مردم رو، ببینید نمازهای جماعت رو، ببینید پای منبرها رو. هیچ وقت در هیچ شهری، در هیچ جلسه منبری، اجتماعاتی که امروز پای این منبرها شما مشاهده میکنید وجود نداشت. نه اینکه وجود نداشت، 1/10 اینم وجود نداشت. مشهد، اصفهان، ما خب تو مجالس بودیم، هم خود ما منبر میرفتیم، هم منبری‌های بزرگ رو میدیدیم. تهران، جاهای دیگه، این اجتماعاتی که امروز پای منبرها تشکیل میشه، غالبا هم جوان، اینا وجود نداره. نمازهای جماعت همین. وجوهات پول ملاک خوبیه دیگه. امروز وضع مردم هم از لحاظ مالی خوب نیست، اما وجوهات میدن به ما میدن، به مراجع دیگه میدن. یعنی مردم متدینن، تو میدان دینن. این حرفا چیه؟ روحانیت محترمه، روحانیت مورد اعتماده. خب اینا واقعیاتی است که وجود داره. خب سیاه‌نمایی و حرفای بی ربط هم علیه همه این حرفا گاهی زده میشه، بدون تحقیق میدانی، بدون ملاحظه، بدون هیچ معیار و ملاک علمی چیزایی گفته میشه که حرفای غلطی است. یه عده باور میکنن، لکن واقعیت این است که بنده عرض کردم و این وقت وظیفه حوزه ها رو سنگین میکنه. این اون چی که بنده به ذهنم بود عرض کنم این بود که حوزه های علمیه مرکز آموزش اسلام هم دیگه. بالاخره اسلام، دین باید فهمیده بشود، شناخته بشود، دانسته بشود، عمقیابی بشود. مرکز لازم داره. این مرکز حوزه های علمیه که عالم دینی درست میکنن. حوزه های علمیه مرکز تعلیم اسلامه. اسلام فقط معرفت نیست، تعهد به عمل و تحقق احکام اسلام هم جزء اسلامه. یعنی یه وقت هستش که ما اسلام رو که حالا میخوایم یاد بگیریم در حوزه،
عبارت میدونیم از فقط اصول و فروع و اخلاق و همینایی که هست که واقعیت هم همینه. اصول دین، فروع دین، ارزش‌های اخلاقی، سبک زندگی، آیین و حکمرانی، اینا همه جزء اسلامه، جزء معارف اسلامی است که خب اینا رو باید بریم یاد بگیریم در حوزه علمیه. یه وقت اینه فقط، لکن این درست نیست. این بخشی از کار حوزه های علمی است. چرا؟ چون بخشی از اسلام است. این بخش دیگر اسلام عبارت است از محقق کردن این حقایق در متن جامعه، در متن زندگی مردم، یعنی هدایت. اینو دیگه، این بخشی از اسلام دیگه. اسلام فقط توحید به معنای علم توحید نیست، با همون عمق و معرفت عرفانی و فلسفی اینها، فقط این نیست، بلکه اسلام عبارت است از استقرار توحید در جامعه، یعنی جامعه موحد بشود. اینم جزء اسلامه. مگر شما نمیگید العلماء ورثة الانبیاء؟ علماء دین ورثه انبیا هستند دیگه. اینجا مراد از علمای دین هستند. اینا ورثه انبیا. انبیا چه کاره بودن؟ انبیا آمدن تا معارف دین رو فقط بیان کنن یا نه معارف دین رو محقق کنن در جامعه؟ حتما این دومی است. لقد ارسلنا رسلنا بالبینات و انزلنا معهم الکتاب والمیزان لیقوم الناس بالقسط. این لیقوم الناس بالقسط این نشون میده که حضور انبیا برای قیام به قسط لازم است، یعنی رابطه هست بین حرکت انبیا و قیام به قسط در جامعه. حالا این لام لیقومه چه لام علیت باشه چه لام عاقبت باشه، نتیجه فرقی نمیکنه. یعنی نبی باید اقامه قسط کند در جامعه. چون اقامه قسط میخواد بکنه مبارزه میکنه، ولی اگر نبی اقامه قسط نمیخواد بکنه، توحید رو عملی نمیخواست بکنه، انداد الله رو به کنار نمیخواست بزنه، جهاد لازم نبود. اینی که وکأی من نبی قاتل معه ربیون کثیر فما وهنوا لما اصابهم فی سبیل الله، این برای چیه؟ چرا مجاهدت کردن؟ همه انبیا مجاهدت کردن. حالا بعضی توانستن، دستشون رسید، مقاتله کردن. قاتل معه ربیون کثیر. از زمان ما خب خبر انبیا رو نداریم، اما تو بعض از روایات اشاره ای هست. اول من قاتل فی سبیل الله یا جاهد فی سبیل الله ابراهیم، حضرت ابراهیم. حالا ما توی حالات حضرت ابراهیم اینو نداریم، اما تو روایت اینو داریم. و بقیه انبیا مقاتله کردن فی سبیل الله، مجاهده کردن در اسلام. قاتل الذین یلونکم من الکفار الذین آمنوا یقاتلون فی سبیل الله. این برای چیه؟ این قتال و جهاد و اینا. پیغمبر اکرم قبل از اینکه بیاد مدینه بیعت گرفت از مردم مدینه که آمده بودن، از اوس و خزرج، نمایندگان اوس و خزرج. بیعت گرفت، گفت به جانتون به مالتون باید همراه من باشید. اونام قبول کردن. پیغمبر تشریف آورد مدینه. وقتی هم وارد مدینه شد هیچ سوال نکرد که حالا ما مثلا حاکمیت هم به عهده ماست یا نه معلوم بود. همه میدونستن آمده و حاکمیت و حکمرانی و اداره حکومت به عهده اوست. دین برای اینه. ما ارسلنا من رسول الا لیطاع باذن الله. این لیطاع فقط معنیش این نیست که اگر گفت نماز بخونید نماز بخونید، نه، اطاعت در همه امور زندگی، یعنی حکمرانی. خب پس این بخشی از اسلام دیگه. یعنی بخشی از اسلام عبارت است از معارف اسلامی که این معارف شامل عقلیات و نقلیات و ارزش‌های اخلاقی و
بیان سبک زندگی و شیوه و حکومت و اینا همش جزء معارف اسلامی است که دانستن اینها لازمه. این بخشی از اسلامه. بخشی از اسلام هم عبارت است از تحقق اینها در خارج، یعنی توحید محقق بشود در خارج. نبوت به معنای در رأس جامعه بودن تحقق پیدا کنه. خب العلماء ورثة الانبیاء دیگه، باید شما محقق کنید. نمیگم باید شما در رأس جامعه حتما باشید. این خب شکل حکومت ممکنه انواع و اقسامی داشته باشه، اما شما موظفید به عنوان عالم دین و متخصص دین موظفید که اسلام رو در خارج در محیط زندگی محقق کنید. این وظیفه ماست. این کاریه که امام بزرگوار کرد. یکی از دوستان به درستی اشاره کردن به منشور روحانیت، اون نامه مفصل امام منشور روحانیت. اینو بخونید، منشور روحانیت مکرر بخونید. امام به معنای واقعی کلمه حکیم بود. حکیم فقط اون کسی نیستش که فلسفه بلده. حکمت در رفتار او، در گفتار او، در نوشتار او موج میزد. خب پس این کاری که حوزه علمیه در زمان مبارزات اخیر، یعنی مبارزات منتهی به جمهوری اسلامی با رهبری امام انجام داد، این همون وظیفه است که حوزه بایستی انجام میداد. درست. اینجور نیستش که ما بگیم حوزه کاری خارج از وظایف خود در دوران مبارزات انجام داد. نه در رأس امام بود، طلاب و فضلا و بزرگان حوزه، خیلی از بزرگان حوزه همراهی کردن، پشت سر امام راه افتادن و حرکت کردن. بنده یه وقتی تشبیه کردم این حرکت طلاب رو در اون روز در سطح عظیم کشور به اونچه که در این آیه شریفه آمده است: و اوحی ربک الی النحل ان اتخذی من الجبال بیوتا و من الشجر و مما یعرشون ثم کلی من کل الثمرات واسلکی سبل ربک ذللا. بعد تا اینجا که یخرج من بطونه، گفتم هم عسل داشتن هم نیش داشتن، مثل زنبور عسل. طلبه اون روز هم میرفت مردم رو هوشیار میکرد، بیدار میکرد و جوان رو سیراب میکرد از معارف انقلاب و مبارزه در راه خدا و در راه اسلام. هم نیش خودش رو به اون که باید بزنه میزد. این واقعیت قضیه است. این وظیفه حوزه بود، این کاری بود که انجام داد. اون روز اون کار باید میکرد. امروز که به حمدالله نظام اسلامی به وجود آمده، تشکیل شده، ما منتظریم که دولت اسلامی به معنای واقعی و سپس جامعه اسلامی به معنای واقعی و سپس تمدن اسلامی به معنای حقیقی به وجود بیاد. امروز هم حوزه علمیه مسئولیت‌های متناسب با این کار بزرگ رو داره، باید انجام بده. چه کار باید بکنید؟ باید بشینید فکر کنید دیگه. اینا جزو اون موضوعات هم و مباحث فکری شماست. من الان بین صحبت آقایون که صحبت می‌کردن به نظرم رسید این بیان‌های خوب، این لحن و ادا و ادبیات مناسبی که الحمدلله طلاب جوان ما دارن، این خیلی امروز مورد احتیاج. برید پخش بشید در سرتاسر کشور. حالا هم سنت منبر و این حرفای خوب رو، این مطالب عالی رو در همین زمینه‌های گوناگون به مردم بزنید. مسئله سبک زندگی، مسئله حکمرانی اسلامی، مسئله مبارزه با طاغوت،
مسئله استقرار توحید به معنای واقعی کلمه در جامعه، مسئله عدالت که جزو اساسی ترین مسائل بگی اینا رو، معرفت مردم رو بالا ببرید، گفتمانهای انقلابی در مردم به وجود بیارید و البته وجود داره، تقویت کنید. خیلی کار از عهده حوزه برمیاد، بخشی مربوط به دستگاه‌های متصدی این کار در حوزه و در خارج حوزه است، بخشی هم مربوط به خود طلاب. پس ببینید ما یه مسئله داریم، هویت حوزه، چیستی حوزه. حوزه چیه؟ حوزه عبارت است از مرکزی که عالم دین پرورش میده، که عالم دین اون کسی است که معارف دین رو فرا میگیره و برای تحقق اون وارد میدان میشه. فرقم نمیکنه که این عالم دین در رشته فقه تخصص پیدا کرده باشه یا در رشته فلسفه، در رشته کلام تخصص پیدا کرده باشه، تفاوتی نمیکنه. امام بزرگوار ما حالا فقیه بزرگی بودیشون، انصافاً فقیه برجسته‌ای بودی، اما در عرفان نظری ایشون یه مجتهد به تمام معنا، صاحب نظر در عرفان نظری. استاد ایشون مرحوم شاه آبادی، امام یه وقتی به خود بنده فرمودن، گفتن شما خیال نکنید که آقای شاه آبادی تو کار مبارزات نبود. چرا؟ ایشون مبارزه میگو اگر من، حال تعبیر ایشون یادم نیست، به نظرم یه جایی یادداشت کردم به این مضمون که اگر من یاوری داشتم خروج میکردم. مرحوم شاه آبادی عارف اونچنانی به امام گفته بود که ایشون امام میگفتن ایشون گفت اگر من یاوری داشتم خروج میکردم، قریبه به این الفاظ. خب پس حوزه قم با حوزه های دیگه هویتشون اینه، این شاکله اصلی حوزه است. همه کارهایی که در حوزه انجام میگیره باید با این نگاه انجام بگیره. این تخصصی که شما میگید، این نظاماتی که شما مطالبه میکنید، این پیشنهادهایی که در مورد ظرفیت شناسی و امثال اینها که گفتید، حرفای بسیار خوب، اینا همه باید تو این چارچوب با این نگاه انجام بگیره. حوزه در زمینه مسائلی که ارتباط مستقیمی با دین نداره، مثل علوم طبیعی و اینا، که اینا مستقیما ارتباطی با زیربنای فکری دینی نداره، اما در این جهتگیری اینها را هم حوزه باعث معین کنه. یعنی جهتگیری علم را، جهتگیری حرکت علمی را حوزه ها باید معین کنن، چون این کار دین است که به علم جهت میده. علم میتوانه در خدمت بشر باشه، میتوانه علیه بشر باشه، میتوانه در خدمت عدالت باشه، میتوانه در خدمت ظالمین و مستکبران طواغیت عالم باشه، کمون که الان هست. این جهت دادن به علم هم به عهده حوزه است. خب من حالا یه دو سه تا، چون وقت نیست دیگه، یعنی چند دقیقه بیشتر به از آن نداریم، من آیاتی رو اینجا یادداشت کرده بودم که بخونم براتون، که دیگه حالا مجال نیست. یه نکته راجع به درس خوندن عرض می‌کنم. درس رو جدی بگیرید، درس فقه را جدی بگیرید. ببینید عالم دین میخواد معارف اسلامی رو به دست بیاره. از کجا؟ از کتاب و سنت و عقل. اینه دیگه، اون بخشش مربوط به عقل، بخشش هم مربوط به کتاب و سنت، به نقله. خب باید بدانه که چجوری باید به دست بیاره. این همون اجتهاده. اجتهاد یعنی چگونگی استفاده این معارف از منابعش. این معنای اجتهاد، یعنی متد، به تعبیر فرنگی بنده
اصرار دارم نکنم، اما اینجا ناچارم. متد استفاده حقایق و معارف از منابعش، این اجتهاد. خب این اجتهاد رو اگه بخواد انسان دارا بشه باید تمرین کنه، باید کار کنه. این درس فقهی که شما میخونید ولو طهارت باشه. حالا بعضیا میگن طلبه آقا چرا همش طهارت و صلات و فلان، این فرق نمیکنه. اون چیزی که به شما این شیوه استنباط رو یاد بده این مورد نیاز شماست. گاهی در یه مسئله مربوط به طهارت هست، گاهی در مسئله مربوط به صلات هست، گاهی مسئله مربوط به بحث معاملات هست، اجاره هست و چه هست. باید بدونید شما چجوری استنباط کنید. اگر این طریقه استنباط رو یاد گرفتید اون وقت ارزش‌های اخلاقی رو هم درست استنباط میکنید از کتاب و سنت. مثل بعضی از نیمه سوادها، حالا احترامشون کنیم نگیم بی سواد، نیمه سواد یه چیزی 4 کلمه یاد گرفتن راجع به مسائل دینی اظهار نظر میکنن، به یه آیه هم گاهی استناد میکنن. خب این آیه معناش این نیست، این به خاطر ضعف در فهم آیه و استنباط از آیه است. به خاطر همین است که اجتهاد وجود نداره. پس درس خوندن برای مجتهد شدن لازمه. البته من نمیگم همه باید مجتهد بشن، یه امر واجب کفایی است در واقع. یه عده ممکنه نیاز به مجتهد شدن نداشته باشن، اما برای فراگیری معارف اسلامی اجتهاد لازمه. این یه نکته. درس رو باید خوب خوند. طلبه روشنفکر امروزی حق نداره بگه که آقا ول کن این حرفا رو، درس ها رو. نه، باید درس کن. باید بیمایه. بنده زمان مبارزات بودن بعضی از طلبه های پرشور داغ در مشهد دور بر ما که اینا گاهی میشنفتن میگن آقا مبارزه میکردن، واقعا هم مبارزه میکردن. گفتن این چیه؟ همش مکاسب میگفتیم مثلا کفایه میگفتیم. من به اونا میگفتم نکنید بعد نمیتونید به درد نظام اسلامی بخورید، نمیتونید استفاده کنید، نمیتونید به مردم چیز یاد بدید. این درس خوندن یک مسئله است. یه مسئله این است که در حوزه ممکنه اختلاف نظر وجود داشته باشه در مسائل گوناگون. در مسائل علمی که اختلاف نظر هست، در مسائل جهتگیری‌های فکری که اختلاف نظر هست، در زمینه‌های سیاسی هم اختلاف نظر ممکنه باشه. این اشکال نداره. اختلافات رو باید مدیریت کرد. مواظب باشید اختلاف نظرها به درگیری و تشنج و ناخن زدن به چهره یکدیگر نینجام. ما در گذشته در سنت و حوزه‌های خودمون داشتیم. حالا من آخرین موردش رو که بخوام عرض بکنم، مرحوم مجتبی قزوینی رضوان الله علیه ملای برجسته بزرگی بود، ضد فلسفه و عرفان در مشهد. بنده خودم جزو ارادتمندان ایشون بودم و هستم. مرد واقعا بزرگی بود، اما ایشون سلیقه علمیش این بود، درست ضد فلسفه و ضد عرفان. کتاب هم در این زمینه نوشته بود، تدریس هم میکرد. جزو برجسته ترین شاگردای مرحوم آمیز مهدی اصفهانی بود. خب امام بزرگوار مغز فلسفه و عرفان بود، لب فلسفه و عرفان بود. خب اینا خیلی با هم فاصله دارن، یعنی درست به کلی در دو نقطه دو قطب یک طیف قرار دارن. وقتی که مبارزات شروع شد و امام نشون داد که رهبر این مبارزه است، امام از روزهای اول مبارزه این رو اثبات کرد. این آقای آشو مجتبی قزوینی با همه این اختلافاتی که داشت بلند شد از مشهد، یه جماعتی رو با خودش برداشت، آمدن دیدن امام در قم، آمدن اظهار ارادت به امام کرد. تا وقتی هم ایشون زنده بود، سال 1146 ایشون از دنیا رفت.
تا وقتی زنده بود پای انقلاب بود. یعنی واقعا امید ماها طلبه‌های مبارز اون روز در مشهد به مرحوم آشو مجتبی بود، با اینکه اختلاف سلیقش با امام اینجوری بود. مرحوم آموزه جواد آقای تهرانی ملای دیگری بود در رتبه‌های بعدی از همون جماعت مخالفین فلسفه و عرفان که ما به خدمت ایشون درسم خونده بودیم. ایشون خب نقطه مقابل بودن دیگه. بعد که انقلاب، قبل از انقلاب ایشون اظهار ارادت به امام میکرد. من خودم از ایشون شنیده بودم اظهار ارادت و علاقه به امام رو قبل از پیروزی انقلاب. بعد از پیروزی انقلاب آدم بلند شد رفت جنگ. پیرمرد 70-80 ساله بلند شد رفت لباس بسیجی پوشید، پای خمپاره و مشغول جنگ شد. یعنی اینجوری اینجور ما آدمای اینجوری داشتیم، اختلاف فکری در این حال اتحاد به معنای واقعی کلمه، لله، فی الله، فی سبیل الله. در قدیم هم داشتیم. مرحوم صاحب حدائق اخباری، البته اخباری واقعا ملا، صاحب حدائق واقعا ملاست، و مرحوم آقا باقر بهبهانی اصولی متمحض قح اصول و در واقع زنده کننده اصول در یه باره از تاریخ حوزه های علمیه ما. این دوتا هر دو کربلا بودن، با هم مباحثات تند و زیادی داشتن. مرحوم صاحب حدائق وصیت کرد که از دنیا رفتم نماز من آقا باقر بهبهانی بخون، و همین کارم شد. ایشون از دنیا رفت، مرحوم آقا باقر بهبهانی نماز ایشون رو. یعنی این چیزا در حوزه وجود داشته. البته ضدش هم خلافش هم بوده، تضاهمات بیخودی، تعارضای بیجا از اینا هم داشتیم، اما برجستگان ما اینجور بودن. در حوزه از یک طرف طلبه‌های جوان باید ادب را، اطاعت را نسبت به بزرگان حوزه، نسبت به مراجع تقلید حفظ کنه. همونطور که توی همین منشور روحانیت امام رضوان الله علیه همینا هست. اون بزرگان حوزه هم باید حلم را و تحمل را نسبت به جوانها در نظر داشته باشن. از یک طرف حلم و تحمل لازم، از یک طرف هم ادب و اطاعت لازم. از آن شده؟ خیلی ببخشید. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.